بازم بگیم وضع خرابه. های غذای خوب که وسط باشه میشه این یه رستوران لبنانی بی‌نظیر. اگه مشهد هستی و اینجا نیومدی، اگه مشهد بیای و اینجا نیای، خیلی چیزا رو از دست دادی. یه رستوران لبنانی تو مشهد خیلی زیاده، حواست پس به آدرسش باشه. بین بهجت 3 و 5 لیالی لبنان. توصیه من به شما شاورمای عربی و پیتزا بلدکی مرغ، چیز دیگه هم نگیرید. قیمتاش هم خیلی مناسبه، آخر ویدیو گذاشتم. من مسعود مهاجر به شما بهترین رستوران‌های ایران رو معرفی میکنم. از همین الان ما رو فالو کنین تا چیزی از دست ندید. بازم بگیم وضع خرابه. های غذای خوب که وسط باشه میشه این یه رستوران لبنانی بی‌نظیر. اگه مشهد هستی و اینجا نیومدی، اگه مشهد بیای و اینجا نیای، خیلی چیزا رو از دست دادی. یه رستوران لبنانی تو مشهد خیلی زیاده، حواست پس به آدرسش باشه. بین بهجت 3 و 5 لیالی لبنان. توصیه من به شما شاورمای عربی و پیتزا بلدکی مرغ، چیز دیگه هم نگیرید. قیمتاش هم خیلی مناسبه، آخر ویدیو گذاشتم. من مسعود مهاجر به شما بهترین رستوران‌های ایران رو معرفی میکنم. از همین الان ما رو فالو کنین تا چیزی از دست ندید. بازم بگیم وضع خرابه. های غذای خوب که وسط باشه میشه این یه رستوران لبنانی بی‌نظیر. اگه مشهد هستی و اینجا نیومدی، اگه مشهد بیای و اینجا نیای، خیلی چیزا رو از دست دادی. یه رستوران لبنانی تو مشهد خیلی زیاده، حواست پس به آدرسش باشه. بین بهجت 3 و 5 لیالی لبنان. توصیه من به شما شاورمای عربی و پیتزا بلدکی مرغ، چیز دیگه هم نگیرید. قیمتاش هم خیلی مناسبه، آخر ویدیو گذاشتم. من مسعود مهاجر به شما بهترین رستوران‌های ایران رو معرفی میکنم. از همین الان ما رو فالو کنین تا چیزی از دست ندید. بازم بگیم وضع خرابه. های غذای خوب که وسط باشه میشه این یه رستوران لبنانی بی‌نظیر. اگه مشهد هستی و اینجا نیومدی، اگه مشهد بیای و اینجا نیای، خیلی چیزا رو از دست دادی. یه رستوران لبنانی تو مشهد خیلی زیاده، حواست پس به آدرسش باشه. بین بهجت 3 و 5 لیالی لبنان. توصیه من به شما شاورمای عربی و پیتزا بلدکی مرغ، چیز دیگه هم نگیرید. قیمتاش هم خیلی مناسبه، آخر ویدیو گذاشتم.